سلام بچه های عزیز، امیدوارم حال دلتون همیشه خوب باشه. بچه های عزیز، الان میخوام با هم دیگه یک اتک فوق‌العاده رو بهتون نشون بدم که من چجوری این اتک رو زدم. قبل از اینکه شروع کنیم بچه های عزیز، ما رو حمایت کنید، لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید برای ویدیوهای بعدی بنده حتما اطلاع داشته باشیم. حالا بریم بچه های عزیز این اتک رو نگاه کنید که چجوری من این اتک رو زدم و سه کردم. ترکیبی که دارم بچه های عزیز، این ترکیبم. از این طرف حمله رو شروع کردم، نزدیک خونه کشتی رو انداختم، اسپلا رو انداختم. بچه ها ببین عجب غنیمتی داشت، همه شونو گرفتم. بچه های عزیز، از این کلیپ هایی که براتون دارم زیاد براتون میذارم، حتما ما رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید برای ویدیوهای بعد حتما اطلاع داشته باشین. خب بچه ها، اینجا نیروهای داخل بالون رو تموم شد. حالا از این طرف حمله رو استار زدم بچه ها. از این طرف قهرمان ها رو انداختم که برن این طرف رو صاف کنن. بچه عزیز، واقعا میگم با این ترکیبی که من الان دارم میشه خیلی راحت، هر چقدر هم حریف سخت باشه میتونی راحت اونو سه کنی بچه ها. بچه های عزیز، حتما ما رو حمایت کنید که لایک کنید و به ما انرژی بدین که برای کلیپ های بعدی پر انرژی تر و قوی تر اونا رو بسازیم. و حتما ما رو سابسکرایب کنید که برای کلیپ هایی که اینجوری براتون میذارم زیاد براتون دارم. حتما وارد کانال بنده بشید و تمام کلیپ های منو نگاه کنید بچه ها. بچه عزیز، تموم شد. شانس آورد حریف، ولی خب تمام غنیمتشو گرفتیم. از این اتکا بچه من زیاد میزنم. بچه عزیز، ما رو حمایت کنید، لایک کنید، سابسکرایب کنید. خدا نگهدارتون باشه.